یک جای کار می‌لنگد. همه ما رنج‌های زندگی را تجربه کرده‌ایم و تحت تاثیر آنها قرار گرفته‌ایم. با اینکه در دنیای حقایق غرق هستیم، از طریق دروغ‌هایی که به خودمان می‌گوییم، دروغ‌هایی که حتی نسبت به آنها آگاه نیستیم و هرگز قصد گفتن آنها را نداریم، از پذیرش حقیقت اجتناب می‌کنیم. متأسفانه دروغ‌هایی که ممکن است ابتدا زندگی ما را نجات داده باشند، به مرور زمان به بدترین دشمنان ما تبدیل می‌شوند و رنج‌های بیشتری برایمان به ارمغان می‌آورند. وقتی دروغ‌هایمان اشتباه از آب در می‌آید، در پی یافتن کمک برمی‌آییم و تصور می‌کنیم که خودمان اشتباه کرده‌ایم. وقتی دیوار دروغ‌هایمان در هم می‌شکند و به احساساتمان اجازه ظهور می‌دهد، فکر می‌کنیم خودمان در هم شکسته‌ایم. اینجاست که باز هم برای فرار از احساساتمان دروغ‌های بیشتری به خودمان می‌گوییم و رنج بیشتری برای خود فراهم می‌کنیم. اگر آنچه در وجود ما اشتباه به نظر می‌رسد نشان دهنده مسیر درست باشد چه؟ اگر لازم باشد از فرار کردن دست برداریم، نگاهی به پشت سرمان بیاندازیم و آنچه را که از آن هراس داشتیم در آغوش بگیریم چه؟ مواجهه با حقایق زندگی نه تنها علت رنج‌هایمان را آشکار می‌کند، بلکه به ما قدرتی می‌بخشد تا با آن روبرو شویم. در این بخش خواهید دید چگونه درمانگر به ما کمک می‌کند تا ببینیم علائم بیماریمان به چه چیزی اشاره دارد. دردی که تحمل آن به تنهایی از عهده ما خارج است. با نگاهی دقیق‌تر به دروغ‌ها و یافتن احساسات و حقایقی که پشت آنها نهفته است، به خود واقعی‌مان برمیگردیم. سوالی که پیش میاد این است که روان درمانی سفر است یا پایان سفر؟ وقتی از چیزهایی که باید با آنها روبرو شویم اجتناب می‌کنیم، از علائمی رنج می‌بریم که ما را به سمت درمان سوق می‌دهد. شاید بتوانیم درد زندگی را تحمل کنیم، اما رنج‌های روحی ممکن است غیر قابل تحمل باشد. شاید ما رویایمان کسی که برایمان عزیز است یا حتی امید به اینکه نزد دیگران محبوب باشیم را از دست داده باشیم. زیگموند فروید روان درمانی را درمان از طریق عشق نامید، عبارتی که تفسیرهای گسترده و متنوعی به وسعت قلب انسان پدید آورده است. با این حال در یکی از همایش‌هایی که اخیراً برگزار شد، سخنران از رواندرمانی نه به عنوان عشق، بلکه به عنوان یک فناوری برای تغییر نام برد. آیا درمان به یک تکنیک تبدیل شده است؟ روابط انسانی چطور؟ آیا ما انسان هستیم یا اشیایی که به تغییر و اصلاح نیاز دارد؟ در دورانی که رنج به مواد شیمیایی موجود در مغز، افکار نادرست یا ژن‌های معیوب خلاصه می شود، قلب ما را فرا می خواند. ما سطل‌هایی نیستیم که با دارو پر شویم، بلکه انسان‌هایی هستیم که مشتاقانه می خواهیم با زندگی درونی خود، افراد دیگر و خود زندگی ارتباط برقرار کنیم. ما به دنبال دارویی برای فرار از واقعیت نیستیم، بلکه دستی می جوییم که هنگام رویارویی با واقعیت آن را به گرمی بفشاریم. فرایند شفا و بهبودی میان دو نفر اتفاق می‌افتد که از طریق زندگی در کنار یکدیگر می‌آموزند و از طریق تلاش‌های متقابل هنگام مواجهه با واقعیت‌های زندگی، مرگ یا فقدان با یکدیگر پیوند می‌یابند. هیچ کدام از ما به تمامی راه‌حل‌ها آگاه نیستیم. بیمار و درمانگر هر دو همواره در حال یادگیری نحوه زیستن و تحمل مشکلات زندگی هستند. برای مثال، زمانی که برای آموزش به عنوان درمانگر درخواست دادم، تحلیلگری که با من مصاحبه می‌کرد پرسید آیا تحت درمان بودم یا نه. من پاسخ دادم بله. چرا به دنبال درمان رفتی؟ کلافه و آشفته بودم. من به راهکار نیاز نداشتم، بلکه به دنبال فردی بودم که به من کمک کند تا با رنج زندگیم روبرو شوم. در کودکی با مشکلات زیادی دست و پنجه نرم کرده بودم که بیش از حد تحملم بود. در بزرگسالی در دریای رنج‌هایم غرق شده و از علت آنها غافل بودم. به همین دلیل به راهنمایی نیاز داشتم تا دستم را بگیرد، با من به جنگل ناشناخته ها قدم بگذارد و در حالی که
در خلوت خود نشسته بودم کنارم بنشیند. با این کار می توانستم از سد موانعی که باعث رنج و دردم می شدند عبور کنم و خردی را که در دیگران جستجو می کردم در خود بیابم. به این ترتیب در راهی قدم گذاشتم که گمان می کردم سفر رواندرمانی است. اما اگر این یک سفر است، مقصد کجاست؟ هیچ کجا. ما به جایی نمی رویم. در واقع از حرکت می ایستیم. از این لحظه دست از دویدن و فرار برمی داریم. می توانیم تمام عمر از خودمان بگریزیم و به سمت هدف نامعلومی به نام درمان، بهبود یا روشنفکری حرکت کنیم. اما نیازی نیست دنبال چیزی بگردیم. زیرا همه چیز از جمله احساسات، اضطراب‌ها، دروغ‌هایی که به خودمان میگوییم و حتی حقایقی که از آنها اجتناب میکنیم همینجاست. زنی نگران پسر 40 ساله‌اش بود که اختلال اوتیسم داشت. پسر بیمار شده بود و مجبور بود چند هفته با مادرش زندگی کند و بعد به آسایشگاه بازگردد. زن گفت من خیلی از دست او عصبانی بودم. بدون اینکه به اطرافش نگاه کند از خیابان گذشت و نزدیک بود با اتوبوس برخورد کند. من سرش فریاد کشیدم تو باید عادی باشی، میخواهم تو سالم باشی. شما میخواهید پسر اوتیسمیتان عادی رفتار کند؟ بله. از او میخواهید کسی باشد که نیست؟ او باید تغییر کند. پسری که اختلال اوتیسم او در 40 سال گذشته تغییر نکرده است باید تغییر کند؟ آیا منظورتان همین است؟ نه، فکر نمی کنم. ما انتظار داریم که خشممان بتواند اوتیسم او را برطرف کند، اما نمی شود. اینطور نیست. بله همینطور است. او یک بیمار اوتیسمی باقی خواهد ماند. شما 40 سال منتظر بوده اید تا به جای پسر اوتیسمیتان یک پسر عادی ظاهر شود. شما را درک میکنم. چه کسی نمیخواهد فرزند سالم داشته باشد؟ آیا فکر نمی کنید که بهتر است برای پسر عادی که نداشته اید و هرگز نخواهید داشت مراسم خاکسپاری برگزار کنیم؟ سرش را پایین انداخت و گریه کرد. هدفم از یادآوری آنچه این مادر انکار میکرد آزار دادن او نبود، بلکه میخواستم او را تسکین دهم و از توهمی که 40 سال او را رنج داده بود رهایی ببخشم. من حقایق زندگیش را به او یادآوری کردم تا بفهمد خودش هم میتواند با آنها روبرو شود. وقتی پسر غیر واقعیش را رها کرد، توانست پسر واقعیش را در آغوش بگیرد. آیا او میتواند یاد بگیرد که مسائل را همانطور که هست ببیند؟ آیا او میتواند اجازه دهد پسرش مبتلا به اختلال اوتیسم باشد؟ به این نکته توجه داشته باشید که حقیقت را نمیتوان به دیگران داد و نمیتوان دریافت کرد. درمانگر فقط میتواند به حقیقتی اشاره کند که درون بیمار وجود دارد. آگاهی از زبان درمانگر نمیآید، بلکه از قلب بیمار نشأت میگیرد. وقتی مادر به آرزویش اعتراف کرد، متوجه شد اکنون میتواند با او زندگی کند و پسرش را آنطور که بود پذیرفت. با کنار گذاشتن توهمش، فضایی برای ظاهر شدن پسر ایجاد شد. وقتی دید آنچه را که میخواهد واقعی نیست، نحوه زندگی با پسر واقعیش را آموخت. جالب اینجاست که هرچه بیشتر با حقیقت روبرو میشد، از دروغش کمتر رنج میبرد. توانایی او برای خیال پردازی از بین نرفت، بلکه فقط از رویایی که تخیلاتش ایجاد کرده بود بیدار شد. من نمیتوانستم او را از بند آرزویش رها کنم. فقط میتوانستم به او کمک کنم تا ببیند پسر واقعیش که از پذیرش او اجتناب میکرد به هر حال وجود دارد. همچنین باید میپذیرفت که پسر غیر اوتیسمی او هرگز وجود خارجی نداشته است مگر در رویاهایش. او توانست از بند دلبستگی برای داشتن یک پسر سالم رها شود. بذر این آرزو باز هم در دلش جوانه میزد، اما او میتوانست به جای آنکه به آن بچسبد فقط شاهد آن باشد و به عشق پسری که داشت بازگردد. ما همیشه منتظر چیزی هستیم که وجود ندارد.
و از حضور چیزی که هست غافل میشویم. وقتی این زن نسبت به حضور پسرش آگاه و از رویای خود بیدار شد، با خود گفت خدای من، کسی که باید تغییر کند منم. من باید به یک انسان عادی تبدیل شوم و وقتی اتوبوس واقعیت به سمتم می آید هر دو طرف را نگاه کنم. ارتباط با واقعیت حال ما را خوب می کند و ارتباط با خیالات باعث بیماریمان می شود. درمانگر ما را از فرار از خودمان باز می دارد تا بتوانیم در سایه واقعیت آرامش پیدا کنیم. ما با حضور در این لحظه به احساساتمان پی میبریم که همیشه به شکل اضطراب نمایان میشوند. اضطراب به طرز عجیبی ما را وادار میکند به سمت نقاطی شیرجه بزنیم که همیشه از آنها فرار میکنیم. نقاطی که از ورود و کاوش در آنها میترسیم. در واقع درمانگران همیشه پیام یکسانی برای ما دارند. آنچه از آن فرار می کنید همان جایی است که باید در آن آرام بگیرید. باید با آنچه می ترسید روبرو شوید و آنچه را که نادیده می گیرید بشنوید. ولی ما یاد گرفته ایم که گوش نکنیم. همیشه در حال فرار زندگی می کنیم و هرگز متوجه نمی شویم که از احساساتمان و آنچه آنها را برمی‌انگیزد می‌گریزیم. هرگز نمی‌توانیم تفاوت میان کسی که هستیم و کسی که می‌خواهیم به نظر برسیم را تجربه کنیم. برای آنکه از دویدن و فرار کردن دست بکشیم، به یک شریک نیاز داریم که به ما کمک کند بنشینیم، طاقت بیاوریم و احساس کنیم. زیرا آنچه در تنهایی غیر قابل تحمل است، وقتی به اشتراک گذاشته می‌شود، قابل تحمل می شود. این تحمل و مشارکت یک تکنیک نیست، بلکه پذیرش متقابل زندگی درونی و بیرونی ماست. یعنی آنچه در حال رخ دادن است، این مشارکت و شنیدن حرفهای یکدیگر جز عشق چه می تواند باشد؟ وقتی آن مادر اختلال اوتیسم پسرش را پذیرفت، توانست او را دوست بدارد و دیگر از اون نخواهد چیزی باشد که هرگز نمیتواند، یعنی یک انسان غیر اوتیسمی. برای التیام خود باید چیزهایی را که قبلا غیر قابل تحمل بود بپذیریم و در آغوش بگیریم. واقعیت و احساساتمان درباره آنها غیر قابل تحمل. خواهرم فریاد زد جان اسمم را صدا می کرد. خواهر 2.5 ساله هم در گهواره‌اش کنار پنجره ایستاده بود و گریه می کرد. برادر 1.5 ساله هم بین طناب‌های پرده گیر کرده بود و در حال خفه شدن بود. از رخت خواب بیرون پریدم و به سمت گهواره‌اش رفتم. به خواهرم کمک کردم تا برادرم را که دست و پا میزد بالا نگه دارد. برادرم مدام پیچ و تاب می‌خورد، لگد میزد و بسیار سنگین بود. تلاش کردیم او را بلند کنیم تا بند پرده از گردنش خارج شود، اما فایده‌ای نداشت. به سمت آشپزخانه دویدم تا کمک بیاورم. پرستار بچه از پنجره بالای ظرفشویی فریاد زد و مادرم را صدا کرد. فلورن. خاطره بعدی که در ذهنم مانده تصویر مادرم است که دیوانه‌وار سعی می‌کرد به برادرم تنفس دهان به دهان بدهد. چند دقیقه بعد جسم بیجان برادرم روی فرش کهنه قهوه‌ای بود و یک کپسول اکسیژن سبز رنگ هم در کنارش قرار داشت. یکی از همسایه‌ها دستم را گرفت، مرا به خانه اش برد و تا بعد از مراسم خاکسپاری از من مراقبت کرد. دیگر هرگز برادرم را ندیدم. زندگی، مرگ و احساس گناه به خاطر مرگ برادرم، من در 5 سالگی با سوالاتی روبرو شدم که قادر به درک آنها نبودم. با این حال من تنها نیستم. تمام کسانی که به دنبال بهبود هستند مجبور بودند دردی را تحمل کنند که به تنهایی از عهده آن بر نمی آمدند. مادر یکی از بیمارانم سعی کرده بود دخترش را غرق کند. پدر یک مرد چنان وحشیانه او را کتک زده بود که پشتش کاملا سیاه و کبود شده بود. مادر یکی از مراجعه کنندگانم که از اختلال روانی رنج می برد، لباسهایش را وسط چهارراه در آورده بود و با بدن برهنه
اتومبیل‌های در حال عبور را موعظه می‌کرد. همه انسان‌ها به نوعی درگیر رنج‌ها هستند. هر کس به التیام نیاز دارد. هر کسی که تجربه‌ای از دلشکستگی، فقدان و احساسات دردناک را پشت سر گذاشته که ادامه مسیر را برایش غیر ممکن ساخته است و ما برای به پایان رساندن این سفر به دنبال شخصی می‌گردیم که در پیمودن ادامه مسیر یاریمان کند. در ادامه این فصل نویسنده در مورد مسئله بهبودی یافتن ادامه میده و توضیح میده که در فرآیند درمان متوجه میشویم که بهبودی از طریق ارتباط با دیگران حاصل میشود. زیرا زخم‌هایی که در رابطه پدید آمدند باید در یک رابطه التیام یابند. رابطه‌ای که در آن درمانگر از موضع برتر با ما حرف نمیزند بلکه با ما همراه میشود. او میخواهد بفهمد ما در پس کلمات، ایده ها و خیالاتمان چه کسی هستیم. وقتی او از ما میخواهد درباره احساساتمان صحبت کنیم، نه باورهایمان، ما را به رابطه‌ای متفاوت و دنیای دیگر دعوت میکند. او از ما نمیخواهد سکوت کنیم، مشکلاتمان را نادیده بگیریم و آن را به فراموشی بسپاریم، بلکه برای پذیرش دریچه‌ای را باز میکند که احساساتمان از طریق آن بروز می‌یابد. درمانگر ما را به عمق مشکلاتی میبرد که از آنها هراس داریم و از ما حمایت میکند تا در برابر آنها تاب بیاوریم. درمانگر به جای حرف زدن درباره دنیای بیرون، درباره دنیای درونی ما، احساسات، امیال و آرزوهایی که نادیده گرفته ایم صحبت میکند. او به روش‌های پنهانکاری ما در برابر دیگران و به ویژه پنهانکاری در برابر خودمان اشاره میکند. سپس ما را تشویق میکند که از مخفیگاهمان بیرون بیاییم. او میگوید تو مهمترین فردی هستی که ملاقات خواهی کرد. چرا نباید با خودت رابطه خوبی داشته باشی؟ برای آنکه با خودمان رابطه خوبی داشته باشیم، باید یاد بگیریم که در پس کلمات، بهانه‌ها و توجیهاتمان به کسی که واقعا هستیم گوش دهیم. در یک مورد دیگر زنی به من مراجعه کرد و به جای آنکه مشکلش را مطرح کند، صحبت‌هایش را با حرف زدن درباره آرایشگاه و رفتن نزد متخصص پوست آغاز کرد. از او پرسیدم اگر موضوع متخصص پوست را کنار بگذاریم، از من می‌خواهید برای حل چه مشکلی به شما کمک کنم؟ زن پاسخ داد درمانگر سابقم به من گفت در کودکی دچار آسیب روحی شدم. پرسیدم خود شما چطور؟ می‌خواهید به چه موضوعی بپردازیم؟ زن جواب داد چیزهای زیادی هست، نمیدانم از کدام یک شروع کنم. گفتم اگر بخواهید دقیق بگویید از من می‌خواهید در چه موضوعی به شما کمک کنم؟ پاسخ داد اجازه بدهید از دوران کودکیم بگویم، شاید به شما کمک کند. گفتم قبل از آنکه به سراغ گذشته شما برویم بگویید مشکل چیست؟ او آهی کشید و گفت هنوز آنقدر احساس راحتی نمی کنم که بخواهم درباره آن حرف بزنم. به او گفتم شما از من کمک می خواهید اما نمی توانید درباره مشکلتان صحبت کنید. اگر ما ندانیم مشکل چیست، چه اتفاقی خواهد افتاد؟ در جواب گفت کمکی دریافت نخواهم کرد. سپس به او گفتم آیا ممکن است این که به کمک نیاز دارید و آن را از خودتان دریغ می کنید همان مشکلی باشد که دوست دارید در حل آن به شما کمک کنم؟ لبهایش لرزید و چشمهایش پر از اشک شد. درمانگر به چهره ظاهری بیمار که به نظر می رسد تحت کنترل است توجهی نمی کند. زیرا تنها یک نسخه جزئی از بیمار است که آن را در قالب یک کل به نمایش می گذارد و دیواری است که خود واقعیش را که از آن هراس دارد پشتش پنهان می کند. وقتی درمانگر به روش‌های پنهانکاری بیمار اشاره می کند و خود بیمار هم به آنها پی می برد، در نهایت دست از پنهانکاری بر می دارد. وقتی سپر دفاعیش می افتد، دیگر نمی تواند وانمود کند که خوب است، زیرا نقاب از چهرهش برداشته می شود. درمانگر ما را همانطور که هستیم می پذیرد. یک انسان با انسانی دیگر ملاقات می کند. درمانگر افکار، احساسات و نگرانی های ما را می پذیرد و ما چیزی را تجربه می کنیم که می خواهیم
و در عین حال از آن می‌ترسیم. اینکه ما را همانطور که هستیم دوست بدارند. اگرچه در واقعیت ما هرگز از دوست داشته شدن هراس نداریم، بلکه از درد و اندوهی می‌ترسیم که با حضور عشق به خاطر فقدان آن در روزهای پیشین زندگیمان به وجود می‌آید. دنیای خودانگاری و ترس ما را در این پذیرش متقابل احساسات گم می‌شود. چرا می‌گوییم متقابل؟ اگر درمانگر ما را همانطور که هستیم بپذیرد، اما خودمان نپذیریم، در نتیجه در خفا به خودانکاری‌هایمان ادامه می‌دهیم. بهبود تنها زمانی اتفاق می‌افتد که ما نیز خودمان را بپذیریم. این پذیرش با در آغوش گرفتن مشکلاتمان آغاز می‌شود. بیمیلی بیمارم برای فاش کردن مشکلش یک ویژگی ذاتی بود. ترس او از آشکار کردن مشکلش به ترس او از اعتماد کردن به من اشاره داشت و اشتیاق سرکوب شده او را نسبت به مسئله پذیرش نشان می‌داد. افسردگیش باعث می‌شد به زندگی نه بگوید و چیزی را تایید کند که از آن می‌ترسید. من مقاومت او را که می‌ترسید انکار کنم پذیرفتم. در این پذیرش متقابل با از بین رفتن دروغ‌ها، غم و اندوه نیز ناپدید می‌شود. دروغی که به ما القا می‌کند که دوست داشتنی نیستیم. نویسنده ادامه مسئله رو با یک سوال شروع می‌کنه. آیا من مشکلی دارم؟ ما اغلب به خودمان می‌گوییم من مشکلی دارم. بیایید با بررسی یک مثال ببینیم این دروغ چه چیزی را پنهان می‌کند. یک فرد معتاد به کوکائین که در حال ترک کردن بود، صداهایی می‌شنید که به او می‌گفتند مواد مخدر مصرف کند. او گفت نمی‌دانم مشکل چیست، اما یک جای کار می‌لنگد. نمی‌دانم ایراد کار کجاست، اما انگار چیزی سر جایش نیست. گاهی حس نادرست بودن نشانه‌ای است برای آنچه سعی دارد از درون ما جوانه بزند و رشد کند. این زن سالها خود را تنبیه کرده بود و باور داشت فقط سزاوار رنج است. چرا؟ او برای تامین هزینه مواد مخدرش اقدام به تنفروشی کرده بود. از آنجا که نمیخواست دخترانش از این مسئله باخبر شوند، آنها را نزد پدرشان میگذاشت که از او جدا شده بود. اما از گفته‌های دیگران متوجه شد او دختر بزرگشان را مورد تعرض جنسی قرار داده است. او بلافاصله دخترانش را پس گرفت و علیه همسر سابقش شکایت کرد. اما دیگر کار از کار گذشته بود. او مواد مخدر را به امنیت دخترانش ترجیح داده بود. درمانگران سابقش سعی کرده بودند احساس گناه او را از بین ببرند و او را تشویق کنند تا خودش را ببخشد. وقتی نزد من آمد، می ترسید من هم رفتاری مشابه با او داشته باشم. گفت کاری که من کردم اشتباه بود و هیچ دلیلی نمیتواند آن را توجیه کند. به او گفتم حق با توست، تو اشتباه کرده ای و تا روزی که بمیری این احساس گناه با تو خواهد بود. هیچ کس نمیتواند این گناه را از تو پاک کند. من هم حق ندارم چنین کاری بکنم، چون این احساس گناه سالم ترین بخش وجود توست. دقیقاً به خاطر اینکه دخترانت را دوست داری، احساس گناه میکنی. این نشانه عشق مادرانه است و روان درمانی نمیتواند درباره آن کاری انجام دهد. اما میتوانم در رابطه با این خود تنبیهی وحشتناکی که از آن زمان به خودت تحمیل کرده ای به تو کمک کنم. به هر حال خود تنبیهی تو هیچ کمکی به دخترت نمی کند. اینطور نیست؟ او به این دلیل رنج می کشید که دروغی را درباره خودش باور کرده بود. من سزاوار این هستم که برای همیشه رنج بکشم. این که فکر می کرد مشکلی وجود دارد در حقیقت درست بود، زیرا احساس گناه او از عشق مادرانه اش نشأت می گرفت. وقتی در نهایت گناهش را پذیرفت و در برابر آن تاب آورد، عشق به دخترانش و زیبایی درونی خود را احساس کرد. از آنجا که دیگر نیازی به تنبیه خود نداشت، مصرف مواد مخدر را کنار گذاشت و دیگر هرگز سراغ تنفروشی نرفت. پس از آنکه توانست با آسیبی که به وجود آورده بود مقابله کند، در یک مهد کودک مشغول به کار شد تا به نوعی آسیبی را که در گذشته وارد کرده بود جبران کند. او اقدام به تنفروشی کرده بود. آیا تظاهر به دوست داشتن کاری که دوست ندارید
نوعی خودفروشی نیست؟ مردی که برای کار در یک شرکت خانوادگی آموزش دیده بود بعد از مدتی عبوس و دلمرده شد. او میگفت احساس خوبی ندارم، نباید افسرده باشم. در واقع افسردگی او درست بود. چرا؟ او یک نقاش ماهر بود و علائم بیماریش نشانه ای از زندگی درونی او بود. شغلت را رها کن و هنرمند شو. او افسرده شده بود چون با دروغ زندگی میکرد. وقتی دروغش را کنار گذاشت و با حقیقت زندگی کرد، افسردگیش از بین رفت. در یک مورد دیگر، زنی به ترک شغلش نیاز نداشت، بلکه باید دروغی را که به خودش میگفت رها میکرد. او از خودش میپرسید چرا مضطرب هستم؟ من زندگی خوبی دارم، بچه هایم بزرگ شدند، این مسئله با عقل جور در نمی آید. تا زمانی که با حقایق روبرو نشویم و آنها را کنار نگذاریم، نگرانی و اضطراب هرگز مفهومی ندارد. او کسب و کار خانوادگیشان را مدیریت میکرد، در حالی که همه شوهرش را به عنوان مدیر میشناختند. وقتی برای کارکنان محدودیت‌هایی تعیین میکرد، شوهرش او را دست کم میگرفت. وقتی احساسات او را نسبت به همسرش به دلیل تخریب شخصیت او بررسی کردیم، با اطمینان گفت من عصبانی نیستم و اعتقاد داشت منشأ خشم او غیر روحی است. او انکار میکرد که از دست شوهرش عصبانی است، اما در عوض خشمش را سر بقیه کارمندان خالی میکرد. اضطراب و نگرانی او از خشمش نشأت میگرفت و نشان میداد قصد دارد با خودش، شوهرش و من صادق باشد. اضطراب نشانه حرفهای ناگفته است. او خیلی زود توانست نقاب ظاهریش را کنار بگذارد و برای شوهرش نیز محدودیت‌هایی تعیین کند. او بدون پنهان کردن توانمندی‌هایش آشکارا قدرت رهبری خود را نشان داد و چیزی را که 30 سال پنهان کرده بود آشکار کرد. شاید این باور که مشکلی در ما وجود دارد به این معنی است که می‌خواهیم زندگی اصیل‌تر و واقعی‌تری برای خودمان بسازیم. مسئله بعدی که نویسنده در این کتاب بهش می‌پردازه مسئله من خوبم اما تو مشکل داری هست. گاهی می‌گوییم من مشکلی دارم و گاهی ادعا می‌کنیم تو مشکلی داری. ما از تمام چیزهایی که می‌بینیم ایراد می‌گیریم. همسرم نباید دیر کند، شوهرم باید بداند من چه می‌خواهم. ما برای دیگران بایدهایی را تعیین می‌کنیم. اگر آنطور که ما می‌خواهیم نباشند، فکر می‌کنیم اشتباه می‌کنند. شاید اشتباهی از دیگران سر نزده باشد، بلکه قابله‌هایی باشند که ما را از رحم توهم بیرون می‌کشند. آیا آنها می‌توانند به ما کمک کنند تا از دنیای خودمان زاییده شویم و قدم به دنیای دیگری بگذاریم؟ مردی که از رابطه نامشروع همسرش خشمگین بود، فریاد می‌زد و می‌گفت او به من خیانت کرد. او بی‌وفا بود. نمی‌توانم باور کنم چنین کاری کرده. وحشتناک است. کار زن وحشتناک بود. شکی در این نیست. اما در عین حال حقیقتی را بازگو می‌کرد. رفتار زن مرد را از این خواب که ازدواجش موفق بوده است بیدار کرد. اگرچه او از رابطه نامشروع همسرش وحشت کرده بود، متوجه شد توجه بیش از حد به شغلش به نوعی شبیه یک رابطه پنهانی است. جاه طلبی و وسواس او نسبت به کارش باعث شده بود نیازهای همسرش را نادیده بگیرد. با از هم پاشیدن سراب ازدواج متوجه شد چگونه بی‌تفاوتی عشق همسرش را کشته است. مرد با عصبانیت گفت به او گفتم هر چه می‌خواهد بخرد. حتی $1,000,000 به یک حساب خیریه واریز کردم تا بتوانیم آن را با هم مدیریت کنیم. او چه می‌خواست؟ سر من شلوغ است. 4 روز در هفته در منهتن کار می‌کنم و برای کارهای جزئی مثل شام و نهار خوردن در خانه وقت ندارم. خانه بزرگی در خیابان پیک خریدم چون فکر می‌کردم او را مشغول نگه می‌دارد. این مرد عاشق همسرش نبود. در واقع او را آنطور که خودش می‌خواست باشد دوست داشت. در نخستین روزهایی که متوجه رابطه همسرش شد، مدام خشمگین و عصبانی بود. او میگفت به او گفتم باید دست از رابطه‌اش بردارد وگرنه به بنبست میرسیم. او گفت حق ندارم بر سرش فریاد بزنم. من فریاد نمیزدم. فقط به او گفتم اگر آن حرامزاده را ترک نکند
با او قطع رابطه میکنم و هیچ حق و حقوقی به او نمیدهم. او شوکه شده بود، زیرا هرچه انکار میکرد باز هم با واقعیت روبرو میشد. همسر واقعیش به جای همسر رویاییش ظاهر شده بود. چرا زن در مقابل خواسته مرد برای کنترل خودش مقاومت میکرد؟ این مسئله برای مرد کاملا واضح و بدیهی بود. زن باید از او اطاعت میکرد. از نظر مرد تنها یک ذهن و یک خواسته وجود داشت. او نمیتوانست بفهمد که چرا همسرش میخواست کاخ آرزوهایش را ترک کند. نمیدانست همسرش در آن کاخ احساس ملکه بودن ندارد، بلکه خودش را یک زندانی می‌بیند. لحظه‌ای که مات و مبهوت می‌مانیم، می‌توانیم حقیقت را بپذیریم یا با دروغ‌هایمان جلوی آن را بگیریم. در مورد این مرد او با تمسخر گفت: همسرم یک عوضی خودخواه است. او هرگز عاشق من نبود، فقط به خودش اهمیت می‌داد. من سعی کردم به او بگویم در اشتباه است، اما او گوش نداد. مرد تصور می‌کرد که باورهایش از بینشی عمیق نشأت می‌گیرد. او اعتقاد داشت همسرش هرگز او را دوست نداشته است. تصور او که در ظاهر درست بود باعث شده بود از واقعیت‌ها جدا شود. زن در آرزوی عشق مرد بود، اما مرد دروغ‌هایش را بیشتر از همسرش دوست داشت. این باورها که فرافکنی نامیده می‌شوند، در ظاهر درست به نظر می‌رسند، زیرا واقعی هستند. آنها واقعیت‌هایی هستند که از خودمان دور می‌کنیم و در وجود دیگران دنبال آنها می‌گردیم. اگر از خودمان انتقاد کنیم، تصور می‌کنیم دیگران از ما انتقاد می‌کنند. اگر خودمان را نادیده بگیریم، تصور می‌کنیم دیگران ما را نادیده می‌گیرند. اگر نتوانیم برای خودمان اهمیت قائل باشیم، تصور می‌کنیم دیگران به ما اهمیت نمی‌دهند. با این حال، افرادی که با آنها فکر می‌کنیم می‌توانند آینه‌هایی باشند که ما در آن نگاه می‌کنیم تا چیزی را در خودمان نادیده بگیریم، در آنها ببینیم، بیاموزیم و بپذیریم. از آنجایی که ما ایستاده ایم، به نظر می‌رسد برخی افراد اشتباه می‌کنند. ما آنها را قضاوت و محکوم می‌کنیم و در حاله‌ای از ابهام مدعی می‌شویم که قادر به درک آنها نیستیم. چرا؟ زیرا آنها با باورهای ما درباره اینکه باید چگونه باشند همخوانی ندارند. آنها باید مثل ما باشند، چیزهایی را بخواهند که ما می‌خواهیم، کاری را انجام دهند که ما انجام می‌دهیم و آنطور که ما فکر می‌کنیم فکر کنند. ما می‌خواهیم دیگران کامل و بی‌نقص باشند، درست مثل یک گروه یکسان. آیا زن به خاطر رابطه نامتعارفش خودخواه بود یا مرد به خاطر وسواس بیش از حد نسبت به کارش دچار خودخواهی شده بود؟ زن به رابطه زناشویی‌اش خیانت کرده بود یا مرد؟ مرد هرگز همسرش را دوست نداشت. او عاشق کسی بود که می‌خواست همسرش شبیه آن باشد. تصویری که سعی می‌کرد همسرش را به آن تبدیل کند یا آنطور که خودش می‌گفت یک نسخه درست. عبارت تو اشتباه می‌کنی در واقع به این معناست که من از حقیقتی که تو در من برانگیخته‌ای می‌ترسم. به گفته یکی از همکارانم، حقیقت شما را التیام می‌دهد، اما ابتدا شما را در آتش جهنم می‌سوزاند. جای تعجب نیست که ما عیب‌های خودمان را در دیگران می‌بینیم. این مرد قادر به رویارویی با حقایق درونیش نبود و به همین دلیل خودخواهی، بی‌مهری و خیانت خود را به همسرش نسبت می‌داد. وقتی اتهامات خود را پس می‌گیریم، درد خودشناسی را احساس می‌کنیم. اگر افراد خطاکار نشان دهنده جنبه‌هایی از درون ما باشند که در انتظار پیوند دوباره با ما هستند چه؟ اگر رابطه نامتعارف زن بازتابی از رابطه وسواسگونه مرد با کار باشد چه؟ بعدها حتی پس از آنکه زن به خاطر رابطه‌اش عذرخواهی کرد، مرد همچنان او را قضاوت و محکوم می‌کرد. او نسبت به تلاش همسرش برای رسیدن به یک رابطه نزدیک کور بود. آیا تمایل او برای قضاوت به جای شنیدن نشان دهنده این نیست که او به جای همسرش عاشق قضاوت کردن است؟ اگر چنین است، آیا زن نباید عشقش را در جای دیگری جستجو کند؟ حتی زمانی که زن عذرخواهی کرد، مرد مدام آسیب‌پذیری او را مورد قضاوت قرار می‌داد.
آسیب‌پذیری درونی خودش که از آن نفرت داشت و رابطه نامتعارف زن از آن پرده برداشته بود. تصور کنید که چقدر خوب میشد اگر می توانستیم بگوییم ای فرد ظاهراً خطاکار، از تو ممنونم که به من اجازه دادی خودم رو در تو ببینم. من از آنچه در خود نفی می کنم و در تو می بینم متنفرم. اما ما عیب‌های خودمان را به دیگران نسبت می دهیم. وقتی درمانگران از ما می خواهند بپذیریم که عیب‌هایمان را به دیگران نسبت می دهیم، طعم درد خودشناسی را می چشیم. اما وقتی به آینه خود یعنی فرد خطاکار می نگریم و او را در آغوش می گیریم، آن لحظه پذیرش به نوعی بازگشت به خویشتن تبدیل می شود. احساساتی که افراد خطاکار در ما ایجاد می کنند همان احساساتی است که تصور می کردیم در آنها وجود دارد. ما می توانیم همچنان به خطاکار بودن دیگران ادامه دهیم و از رویارویی با آنچه درونمان است امتناع کنیم یا به دیگران اجازه دهیم ما را به خودمان بازگردانند. در ادامه احساس می کنم از پا در آمدم. بازگشت به واقعیت خوب به نظر می رسد، اما نه زمانی که روبرو شدن با واقعیت به معنای از دست دادن شغل، اخراج شدن، بیماری، طلاق یا مرگ باشد. ما اغلب در مقابله با سختی ها معتقدیم از پا در آمده ایم، در هم شکسته ایم و نابود شده ایم. چه چیزی در هم می شکند؟ چه چیزی خرد می شود؟ چه چیزی نابود می شود؟ توهماتمان در هم می شکند. امیدهایمان برباد می رود و رویاهایمان نابود می شود. از پنجره به بیرون نگاه می کنیم و دنیا نیز همانطور به نظر می رسد. به درون خودمان می نگریم و تخیلات از هم پاشیده من را می بینیم. از هم گسستن توهمات می تواند به حقیقت اجازه ظهور بدهد. ما تصور می کنیم در هم شکسته ایم و در میدان زندگی گیج و سردرگم مانده ایم، اما همچنان در صحنه هستیم. در این صورت آیا ما در هم شکسته ایم یا تصویری که از خودمان داریم؟ آیا ما مرده ایم یا رویاهایمان؟ چقدر دشوار است که شاهد فروپاشی پیله توهماتمان باشیم. برای مثال، مردی را در نظر بگیرید که شدت بیماری روحی همسرش را انکار می‌کند. او همچنان به امید دیدن همسر سالمی بود که کمک دیگران را میپذیرفت، نه همسری با اختلال روانی که از پذیرش 10 روش درمانی سر باز میزند. در حالی که در توهمات خود دست و پا میزد، قبل از آن که به زمین بخورد سعی کرد آن را سر پا نگه دارد. او پرسید: به نظر شما ممکن است درمان فیزیکی برایش مفید باشد؟ او اجازه داده بود انکار بر تجربه پیروز شود. او تصور میکرد به همسرش وفادار است، اما در حقیقت به آرزویش وفادار بود. ناگهان اشکهایش سرازیر شد و پیوند مجدد او را با واقعیت آشکار کرد. همونطور که جف فاستر نویسنده انگلیسی میگوید، از هم گسستن همیشه میتواند به کشف حقیقتی عمیق‌تر منجر شود، زیرا فقط چیزی میتواند از هم فرو بپاشد که در وجود شما نادرست است. حقیقت هرگز در هم نمیشکند. برخی افراد این شناخت را بیداری مینامند و برخی دیگر نیز با عنوان خودشناسی از آن یاد میکنند. زنی توهم داشت که اتاق خوابش در حال حرکت است. برای متوقف کردن آن سرش را به دیوار میکوبید، فریاد میکشید و دستهایش به خاطر چنگ زدن خونالود شده بود. شوهرش او را ترک کرده بود. دنیا در حال حرکت بود و او نمیتوانست جلوی آن را بگیرد. او خشمی را که نسبت به شوهر محبوبش داشت روی سر و دستان خودش خالی میکرد. او گفت: احساس میکنم در هم شکستم. نمیتوانم به زندگی خودم پایان دهم، چون باید به خاطر دخترم لورا زنده بمانم. اگر او نبود قطعاً این کار را میکردم. من واقعاً متلاشی شدم. او زمانی احساس فروپاشی کرد که توهماتش در هم شکست. او دیوارها را در حال حرکت میدید، اما در واقع زندگی مثل همیشه در جریان بود. خیالات او مبنی بر اینکه زندگی همیشه یکسان باقی میماند، انکار در مواجهه با واقعیت فرو ریخت و به این ترتیب
انکار او به تدریج از بین رفت. وقتی واقعیت‌ها آرزوهای ما را می‌کشند، ممکن است تعداد کمی از ما دست به خودکشی بزنیم تا درد آرزوهای برباد رفته را تحمل کنیم. این چیزی است که ادوین شنایدمن، محققی که درباره خودکشی پژوهش می‌کند، آن را تعلم شدید روحی می‌نامد. وقتی با مرگ تدریجی یک رویا مواجه می‌شویم، ممکن است مرگ جسمانی را برگزینیم تا مولود غمناکی را که اندوه نامیده می‌شود در نطفه خفه کنیم. این زن معتقد بود در حال مرگ است و بیش از پیش دچار فروپاشی خواهد شد، اما در واقع توهمات او در حال فروپاشی بود و امکان ظهور واقعیت را فراهم می‌کرد. اگرچه تصور می‌کنیم که در حال فروپاشی هستیم، هرگز دچار از هم گسیختگی نمی‌شویم. این توهمات ماست که در هم می‌شکند و تمام انکارها، خواسته‌های ما هم نمی‌توانند تکه‌های آن را دوباره کنار هم بگذارند. وقتی قوه انکار ما در هم می‌شکند، خشم و اندوه جریان می‌یابد. در این طغیان احساسات چیزی که می‌سوزد ما نیستیم، بلکه توهمات ماست. از آنجا که می‌ترسیم خیالاتمان را از دست بدهیم، داستان‌هایی را برای دوستانمان تعریف می‌کنیم و با آنها می‌گوییم که چگونه به ما ظلم شده است. این داستان‌ها درست به نظر می‌رسند، زیرا از نظر درونی با ما همخوانی دارند. اما در حقیقت به دلیل چیزی که نفی می‌کنند، یعنی واقعیت، نادرست هستند. زیبایی تحریف در این است که با نادیده گرفتن اطلاعات کافی می‌توانیم هر کسی را اهریمن جلوه دهیم و با درست جلوه دادن یک دروغ از یک شخص تصویری مضحک بسازیم. هیچ چیز مانند طلاق نمی‌تواند این میل به اهریمن ساختن از طرف مقابل را تحریک کند. مردی که همسرش را مورد آزار و اذیت قرار داده بود، وقتی متوجه شد که همسرش پس از چند سال زوج درمانی او را ترک کرده است، بسیار خشمگین شد. اگرچه این زن ایراداتی داشت، اما بسیار صبور، دوست داشتنی و فداکار هم بود. وقتی او شوهرش را ترک کرد، در ذهن مرد به یک دروغگو، متقلب و ترسو تبدیل شد. مرد پیش همه از همسرش شکایت می‌کرد و عیب‌های او را برمی‌شمرد. او با حذف ویژگی‌های مثبت و نقاط قوت همسرش، زن با فضیلتی را توصیف می‌کرد که به طور مرموزی به یک جادوگر تبدیل شده بود. او با دوستانش تماس می‌گرفت و جنایت‌های خیالی همسرش را بازگو می‌کرد. تازه فهمیدم او واقعاً کیست. هیچ کس چیزهایی را که من می‌بینم نمی‌بیند. مردم ظاهر خوبش را می‌بینند، نه باطن شیطانیش را. او در پنهان کردن چهره واقعیش بسیار مهارت دارد. این چیزی است که شما باید بدانید. وقتی ما از اهریمن جلوه دادن کسانی که به ما ستم کرده اند لذت میبریم و در مقابل دوستان و درمانگران از خودمان چهره‌ای مضحک به نمایش میگذاریم، در واقع میخواهیم ترحم آنها را به دست آوریم. آنها ممکن است در ضیافت خدازاری ما شرکت کنند، به مرثیه‌های ما در باب قربانی شدن گوش بسپارند و از اینکه چگونه زندگی بر اساس خیالات ما اتفاق نیفتاده است ابراز تأسف کنند. این مرد منتظر بود تا همسر قربانی کننده‌اش تغییر کند، اما در نهایت خودش را قربانی کرد. او تنها کسی را که میتوانست تغییر دهد، یعنی خودش را زندانی کرد. ما فکر میکنیم قربانی هستیم چون نمیبینیم چطور خودمان را قربانی کنیم. در عوض دیگران را به خاطر کاری که با خودمان انجام میدهیم سرزنش میکنیم و از دیدن مقصر واقعی باز میمانیم. مردی که همسرش را مورد آزار و اذیت قرار داده بود، اصرار داشت که او دروغگو، متقلب و ترسو بود. با این حال، با رفتارهایی که قصد داشت او را شبیه خودش کند، به خود و همسرش دروغ میگفت. علاوه بر این، او با زورگویی‌هایش تصویر ایدئالی از همسرش ساخته بود و به آن عشق می‌ورزید. برای همین همسر واقعیش را طرد و به او خیانت می‌کرد. زورگویی همیشه نشانه بزدلی است.
فردی که چنان از زندگی میترسد که به جای پذیرش آن میکوشد آن را به طور کلی از بین ببرد. وقتی توهم مرد در هم شکست، سعی کرد همسرش را در هم بشکند. در نتیجه تصویر واقعی زن پدیدار شد. درمانگر باید مرثیه قربانی شدن ما را زیر سوال ببرد. او به جای آنکه تصویرهایی را که ساخته‌ایم تایید کند، ما را به پذیرش حقایقی که کنار گذاشته‌ایم دعوت می‌کند. وقتی به جای تثبیت دروغ‌هایمان با واقعیت‌ها روبرو می‌شویم، می‌پذیریم عزیزانمان نیز مانند ما دارای ویژگی‌های خوب و بد هستند. ما هم در قربانی شدن دیگران نقش داشته‌ایم. دیگران به ما صدمه می‌زنند و ما دیگران را آزار می‌دهیم. ما وسوسه می‌شویم که ادعا کنیم قربانیان بیگناهی هستیم. اما هرگز بی‌عیب، بی‌تقصیر یا بیگناه نیستیم. پذیرش زندگی با شرایط خاص خود می‌تواند دشوار باشد. وقتی زندگی را آنطور که هست در آغوش می‌گیریم، توهماتمان فرو می‌ریزد. ما برای تحمل درد و رنج بدون گریختن، توضیح دادن یا توجیه کردن به شهامت عاطفی نیاز داریم. وقتی خودمان را قربانی نشان می‌دهیم، از دیگران می‌خواهیم دروغ‌هایمان را باور کنند. ما باید دست از دروغگویی برداریم تا ببینیم واقعاً چه کسی هستیم. وقتی نقاب‌هایمان را از صورت برمی‌داریم، احساس برهنگی می‌کنیم. وقتی به یک مرد کمک می‌کردم تا با چیزی که از آن اجتناب می‌کرد روبرو شود، مرا متهم کرد شما می‌خواهید دست مرا رو کنید. برایش توضیح دادم خوشبختانه من نمی‌توانم چنین کاری بکنم. فقط خودت می‌توانی دستت را رو کنی. من می‌توانم سوالاتی بپرسم و تو می‌توانی دست خودت را رو کنی یا نه. انتخاب با توست. آیا می‌خواهی دستت را برای خودت رو کنی تا دیگر مجبور نباشی کورکورانه به زندگی ادامه دهی؟ وقتی این مرد تصمیم گرفت زندگی درونیش را آشکار کند، متوجه شد ما همیشه برهنه هستیم. نقاب‌هایی که بر صورت داریم تخیلی و نامرئی است. ما سعی می‌کنیم خودمان را پنهان کنیم، اما به هر حال دیگران ما را می‌بینند. ما هرگز نمی‌توانیم از واقعیت جدا باشیم مگر از طریق حجاب توهماتمان. بدون وجود این نقاب‌ها در عمیق‌ترین سطوح متوجه می‌شویم که هر یک از ما با احساسات، دروغ‌ها و آرزوهایمان دست و پنجه نرم می‌کنیم. اگر احساسات شکلی از عشق باشد چه؟ ما در روان درمانی چه می‌آموزیم؟ واقعیت را. چگونه می‌آموزیم؟ با پذیرش آن. معلم ما کیست؟ لحظه حال. زندگی برای اطمینان از این که متوجه حقیقت می‌شویم، پیام‌هایی برایمان می‌فرستد. اضطراب، عصبانیت، ناراحتی، افسردگی، روابط خوب و بد و به طور کلی هر اتفاقی که در حال وقوع است. وقتی در پذیرفتن چیزهایی که زندگی برایمان می‌فرستد دچار مشکل می‌شویم، در جستجوی کمک برمی‌آییم یا تعلل می‌کنیم. یک زن جوان منتظر بود تا زندگیش به آنچه در تصوراتش آرزو می‌کرد تبدیل شود. او از اینکه رئیسش تقاضای ارتقای شغلیش را نپذیرفته بود احساس عصبانیت می‌کرد و از من پرسید آیا باید این را بپذیرم؟ او گفتم نه، زندگی تا زمانی که آمادگی پیدا کنی صبر خواهد کرد. گفت من هنوز احساس آمادگی نمی‌کنم. او گفتم چقدر می‌توانی صبر کنی؟ انتظار یک عصای جادویی است که امیدواریم زندگی را با تصورات خیال‌انگیز ما هماهنگ کند. اما در واقع باید خیال پردازی هایمان را تغییر دهیم تا با زندگی کنونیمان هماهنگ شود. وقتی منتظر تغییر زندگی نباشیم خودمان تغییر می‌کنیم. هر بحرانی که در زندگی پدید می‌آید سپر دفاعی ما را در هم می‌شکند و احساسات و ابعاد پنهان وجودمان را آشکار می‌کند. پس از تحمل آن ابعاد پنهان بینش‌هایی را تجربه می‌کنیم که از درون ما نشأت می‌گیرند. وقتی درون خودمان را می‌کاویم، شخصیت واقعیمان را عمیق‌تر تجربه می‌کنیم.
و خردی را می‌یابیم که آرزویش را داشتیم. سپس می‌توانیم انتخاب کنیم که از آن روی برگردانیم یا آن را در آغوش بگیریم. این انتخاب نه فقط یک بار، بلکه هر لحظه در زندگی رخ می‌دهد. در یکی از جلسات درمانی مردی را دیدم که اشک می‌ریخت. برای همین از او پرسیدم الان چه احساسی داری؟ به زمانی فکر می‌کنم که منظورم این لحظه است. دیروز من. اما احساست در این لحظه چه می‌شود؟ او به گریه افتاد. به یاد دارم زمانی که پدرم در بستر مرگ افتاده بود، همه تصور می‌کردند که او صدای ما را نمی‌شنود و به همین دلیل با او صحبت نمی‌کردند. من کنارش نشستم و درباره جشنی که در آن شرکت کرده بودیم برایش حرف زدم. همانطور که با او سخن می‌گفتم دستش را دراز کرد و به شانه‌ام زد. او ناگهان متوجه شده بود پدری که از او متنفر بود عاشقش بوده است. بینش جدید او از اعماق وجودش سرچشمه می‌گرفت. احساساتی از درون نشأت می‌گیرند که می‌ترسیم ما را پایین بکشند و این کار را خواهند کرد. آنها ما را به سوی اعماق وجودمان و منبع تمام دانسته‌هایمان سوق می‌دهند. او با فرود آمدن در اعماق غم و اندوه نه تنها عشق پدرش را تجربه کرد، بلکه متوجه عشق خود نسبت به پدرش شد. موهبتی که او برای پدرش بود. تحمل احساسات ما را به یک منشور تبدیل می‌کند. با شکست طیف احساساتی که از درونمان می‌گذرد، شکل خاصی از نور ظاهر می‌شود که به بینش و آگاهی معروف است. بینش این مرد درباره پدرش نه از ذهنش بلکه از قلبش نشأت می‌گرفت. پس از آنکه دست از انکار برمی‌داریم، توهمات ما از بین می‌رود. احساسات به قلبمان هجوم می‌آورد و اجازه می‌دهد شخصی که واقعاً هستیم و هنوز او را ملاقات نکرده‌ایم ظاهر شود. احساسات شکل‌های مختلف عشق هستند. دعوتنامه‌هایی برای پذیرش واقعیت. در نتیجه با فروپاشی دروغ‌ها حقیقت درون ما آشکار می‌شود. رنج‌های ما به چه چیزی اشاره دارد؟ اگر هر احساسی شکلی از عشق است، آیا احساسات ناشی از آسیب نیز همینطور هستند؟ تصور کنید غرق در اضطراب و نگرانی هستید. این احساس چگونه میتواند عشق باشد؟ مردی توسط تروریست‌ها دستگیر و شکنجه شده بود و آنها در مقابل چشمان مرد به همسرش تجاوز کردند و او را به قتل رساندند. او به نحوی توانست از چنگال تروریست‌ها فرار کند و از کشورش بگریزد و به سرزمینی دوردست پناهنده شود. وی درگیر مشکلات زیادی بود و به کمک نیاز داشت. پزشکان از روش‌های درمانی و داروهای زیادی استفاده کردند تا آسیب‌هایی را که متحمل شده بود از ذهنش پاک کنند، اما هیچ کدام فایده‌ای نداشت. تا اینکه یک درمانگر مدام درباره اضطراب او و اینکه به چه چیزی اشاره داشت از او سوال کرد. چه احساساتی باعث ایجاد این اضطراب می‌شود؟ هیجانات این مرد همچنان بیشتر و بیشتر می‌شد تا اینکه بالاخره راز پنهان آن اتفاق روی لب‌هایش جاری شد. او پس از تجاوز وحشتناک و قتل همسرش فرار کرد. اما قبل از ترک کشورش کاری داشت که باید انجام میداد. این مرد که در آتش انتقام میسوخت و خودش شکار شده بود، به یک شکارچی تبدیل شد. او قاتل را پیدا کرد و او را بیهوش کرد. او را با طناب بست و بعد از به هوش آمدن پوستش را زنده زنده کند. اضطراب این مرد از ضربه‌های روحی که متحمل شده و آسیبی که وارد کرده بود نشأت می‌گرفت. او با شکنجهگر به کسی تبدیل شد که بیش از همه از آن نفرت داشت. احساس اضطراب و نگرانی، گناه و خودتنبیهی نیز به نوبه خود او را آزار می‌داد. بهایی که به خاطر انتقام باید می‌پرداخت. انتقام نوعی فریب است. وقتی انتقام می‌گیریم، وانمود می‌کنیم با ایجاد رنج و درد برای دیگران می‌توانیم از شر رنج خودمان خلاص شویم. این مرد با کندن پوست بدن قاتل نتوانست اندوه را از دلش پاک کند. در عوض انسانیت خودش را زیر پا گذاشت. از آنجا که
او قاتل را شکنجه کرده بود، باید احساس گناه حاصل از شکنجه و همچنین رنج و اندوه و درماندگی حاصل از مشاهده رنج همسرش را نیز تحمل می‌کرد. با فاش کردن رازش نزد یک درمانگر با گناه قتل و شکنجه‌ای که مرتکب شده بود روبرو شد. او اندوهش را که سعی کرده بود با انتقام از بین ببرد پذیرفت و سرانجام انسانیت خودش را بازیافت. او امیدوار بود که با کندن پوست قاتل رنج و اندوه را از قلبش دور کند. ما نیز مانند او وقتی از دردهای درونی رنج میبریم ممکن است سعی کنیم با تحمیل آن به دیگران از شرش خلاص شویم. با این حال هر چقدر برای اجتناب از درد زندگی تلاش کنیم فایده‌ای نخواهد داشت. زندگی بر اساس ماهیت خود همیشه ما را در بر میگیرد. اندوه، خشم، احساس گناه و توهمات ما، رنج‌های ما به حقایق درونی اشاره دارد که از پذیرش آنها می‌ترسیم. موفق باشید.